تا حالا شده 8 ساعت کامل بخوابی ولی وقتی بیدار میشی حس کنی انگار یه کامیون از رود رد شده؟ ما تو دنیایی زندگی میکنیم که خوابو به چشم یه ضعف یا اتلاف وقت میبینه. ما به سخت کار کردن افتخار میکنیم، به کم خوابیدن افتخار میکنیم. قهوه شده سوخت و ساز اصلیمون و کلمه خسته هم شده جواب همیشگیمون به سوال حالت چطوره. ما فکر میکنیم خواب فقط یه دکمه خاموش و روشنه، شب خاموش میشیم صبح روشن. ولی اگه بهت بگم این بزرگترین دروغیه که به خودمون گفتیم چی؟ سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوایم با هم بریم سراغ کشف بزرگترین راز یه خواب خوب. اگه تو مسیر رشدت دنبال یه همراه میگردی کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو برام بنویس که نظرت در مورد این اپیزود چیه. استاد علم عصب شناسی کاربردی دکتر اندرو هیوبرمن امروز همراه ماست. اون به ما یاد میده که خواب فقط استراحت نیست. خواب یه پروسه فعال، یه فرایند حیاتی برای بازسازی و بهینه‌سازی همه جنبه‌های زندگیمونه. خب برای اینکه بتونی خواب خودتو کنترل کنی، هیوبرمن میگه باید بفهمی که توی بدن ما کدوم نیروها، کدوم قدرتان که بالا سر این خواب واسطادن و دارن فرماندهی و مدیریتش میکنن. اون میگه 2 تا سیستم اصلی، 2 تا فرمانده قدرتمند و نیرومندن که بالا سر خواب ما وایستادن و اونو چک و کنترلش میکنن. اگه تو یاد بگیری که چطور با اینا ارتباط برقرار کنی و چطور اونا رو کنترل کنی، میتونی بازی و برگردونی. ورق برای تو در مورد خواب برمیگرد. فرمانده شماره 1، ریتم شبانه روزی یا تایمر داخلی. تصور کن که توی بدن من و تو، توی مغزمون، یه ساعت خیلی دقیق و هوشمند در حال فعالیت کردنه. این ساعته مثل یه رهبر ارکستر تمام فرآیندهای بدن من و تو رو مدیریت و کنترل میکنه توی یه بازه یا یه چرخه 24 ساعته. این که کی گشنمون بشه، کی بالاترین سطح انرژی رو داشته باشیم، کی دمای بدنمون بالا پایین بشه و مهمتر از همه اینا کی وقت خوابه و چه زمانی وقت بیداری. این ساعت به شکل ژنتیکی تو وجود همه ماها هست، اما یه مشکل خیلی کوچیک داره. اون دقیقاً با 24 ساعتی که ما رو کره زمین داریمش همخونی نداره، یه خورده از اون کندتره. برای همین ما هر روز باید اون رو ریستش کنیم، یه بازسازی و بازیابیش کنیم. اگه این کارو نکنیم، اگه این ساعت بازیابی نشه، ریست نشه، اتفاقی که میفته اینه که اون رهبر ارکستر دیگه توانایی مدیریت همه اون فرایندا رو نداره. هر بخش بدن ما میره ساز خودش رو میزنه و اوضاع به هم میریزه. نتیجه این قضیه هم آشفتگی کامل توی بدنمونه. فرمانده دوم، فشار خواب آدنوزین یا همون فشار سنج خستگیه. از لحظه‌ای که سر صبح از خواب بیدار میشیم، سلولای مختلف بدنمون و همینطور سلولای مغزمون شروع میکنن به مصرف انرژی. یکی از محصولات جانبی این مصرف انرژی آدنوزینه، یه ماده شیمیایی به اسم آدنوزین. حالا هیوبرمن میگه بیا آدنوزینو مثل ذره های شن ببین توی ساعت شنی که فرضیه توی مغزت و داره همینطور روی هم انباشته میشه. در طول روز این شنا میریزه روی هم دیگه. تو هر چقدر که در طول روز بیشتر بیدار بمونی و بیشتر فعالیت فیزیکی و ذهنی کنی، میزان این شنی که روی هم انباشته میشه بیشتر میشه. حالا وقتی اندازه این شن روی هم انباشته شده به یه سطح مشخصی برسه، اینقدر فشار رو بالا میبره که به مغزت یه سیگنال میفرسته که دیگه خسته ای، وقت خوابیدنه. این همون حس خوابالودگیه که شب که میشه بهت دست میده. حالا تو برای اینکه ریستش کنی، تنظیم مجددش کنی، یعنی برگردونی این ساعت شنی و به قولی، تنها راهت اینه که بخوابی. اینجا وقتشه که بهت بگم بزرگترین راز یه خواب خوب تو هماهنگی بین این 2 تا فرمانده است. تو باید کاری کنی که وقتی تایمر داخلی مغزت بهت میگه وقت خوابیدنه، به نقطه‌ای رسیده باشی که اون فشار سنجه بیشترین سطح فشار رو نشون بده، یعنی تو بالاترین سطح خودش قرار بگیره، فشار سنج خستگی مغزه. اگه این 2 تا فرمانده با هم هماهنگ نباشن، اگه تو یه نقطه به هم نرسن، این اتفاق میفته که ساعت‌ها توی تخت خوابت غلط میزنی ولی خوابت هم نمیبره. این اتفاق احتمالاً برای تو هم افتاده، برای هممون تکرار شده. خب حالا که با این 2 تا فرمانده کار درست آشنا شدیم و در مورد هماهنگی‌هاشون با هم دیگه صحبت کردیم، بیایم بریم سراغ راهکارهای علمی و عملی
دکتر هیوبرمن در مورد مدیریت اینا. نوبت دستکاری و هک رسیده. دستورالعمل اول هیوبرمن مدیریت این تایمر داخلیه. میگه بیا تایمر داخلی مغزتو با نور خورشید هماهنگ کن. این مهمترین، ساده ترین و قدرتمندترین کاریه که برای خواب خودت میتونی بکنی. یادت اول همین ویدیو گفتم که تو باید هر روز بیای این تایمر داخلی رو ریستش کنی دیگه، یه تنظیم مجددش کنی. دکمه ریست یا تنظیم مجدد این تایمر داخلیت نور خورشید تو صبح زوده. راه حل هیوبرمن اینه که میگه به محض اینکه از خواب بیدار شدی اول صبح برو خودتو در معرض نور طبیعی قرار بده. تو روزای آفتابی بین 5 تا 10 دقیقه، تو روزای ابری بین 15 تا 20 دقیقه. میگه این کار رو از پشت پنجره و شیشه پنجره هم انجام نده، چون اون شیشه هرچی طیف به درد بخور نور خورشیده رو تقریبا از بین میبره. حالا این موضوع چرا اینقدر مهمه؟ دکتر هیوبرمن میگه که وقتی نور خورشید اول صبح میخوره به یه سری سلول مشخص و خاص توی چشمت، این سلولا میان چیکار میکنن؟ یه سیگنال رو مستقیم میفرستن به اون ساعت مرکزی مغزت و اینجوری بهش اعلام میکنن که آقا دیگه صبح شده. اون ساعت مرکزی هم به تو همینو اعلام میکنه، میگه صبح شده دیگه، باید پاشی و بری برسی به کارات، وقت بیدار شدنه. حالا همین سیگنالی که ارسال شده میاد باعث ترشح هورمون کورتیزول میشه و کورتیزول میاد مغز تو رو هوشیارش میکنه. از همه اینا مهمترم اینه که همون لحظه مغز تو برای 16 ساعت بعد واسه خوابیدن خودشو کوک میکنه. پس نور اول صبح کلید خواب شب توه. دستورالعمل دوم هیوبرمن مدیریت فشارسنج خستگیه. اینجا هیوبرمن میگه بیا با کافئین هوشمندانه بازی کن. حالا این یعنی چی؟ میدونی کافئین چی کار میکنه دقیقاً؟ کافئین مثل یه تیکه چوب میمونه که تو اهرمش میکنی زیر این فشارسنجه تا خستگی و متوجه نشی. کافئین جلو آدنوزین رو میگیره، این بد نیست، ولی دکتر هیوبرمن میگه بیا یه استفاده بهتری ازش کن، این کار رو بهترش کن. راه حل اولش اینه که میگه وقتی صبح از خواب بیدار شدی این قهوه خوردنه رو، این کافئین دادن به بدنه رو بیا 90 تا 120 دقیقه به تعویق بندازش. حالا چرا؟ چون اول صبح که از خواب پا میشیم هنوز یه میزان کوچیکی از آدنوزین تو سیستممون باقی مونده. اگه اجازه بدی که بدنت به شکل طبیعی اون آدنوزین رو هم پاکسازیش کنه، دیگه بعد از ظهر دچار افت انرژی نمیشی، احساس نمی‌کنی دوباره خسته ای و خوابت میاد. راه حل دوم اندرو هم اینه که بین 8 تا 10 ساعت قبل از خواب شبت دیگه هیچ کافئینی اصلا مصرف نکنی. چرا؟ چون با این کارت اون فشار آدنوزین تا جایی که میتونه میره بالا و باعث میشه که تو برسی به اون مرحله خواب عمیق. خب تا اینجای کار اومدی این دوتا فرمانده مغزتو توی تایم روز مدیریتشون کردی. حالا وقت بررسیشون و مدیریتشون توی تایم شبه. دستورالعمل سوم که دقیقاً مال این تایم شبه میگه خنک شو و تاریک شو. حالا این یعنی چی؟ ما برای اینکه یه خواب با کیفیت داشته باشیم باید 2 تا کار مهم انجام بدیم. اولیش کاهش دمای مرکزی بدنه. موقع خواب که میرسه توی شب ما به این احتیاج داریم که بین 1 تا 2 درجه دمای بدنمون بیاد پایین. اندرو میگه بهترین کار برای اینکه این اتفاق بیفته اینه که موقع خواب، قبل خواب بری یه دوش آب گرم بگیری. یه خورده عجیبه دارم میگم دمای بدن بیاد پایین، اندرو داره میگه که برو دوش آب گرم بگیر. حالا چرا؟ چه اتفاقی میفته؟ اندرو میگه وقتی دوش آب گرم میگیریم خون میاد روی سطح پوستمون و همین باعث میشه که دمای بدنمون خیلی سریعتر بیاد پایین. حالا علاوه بر این که این دمای مرکزی بدن رو میاری پایین، اندرو نظرش اینه که اتاق خواب تو هم خنک نگه دار، درجه حرارتش رو پایین نگه دار. کار دومی که باید انجام بدی موقع خواب اینه که همه جا رو مطلقاً تاریکش کنی. هر نوع نوری در طول شب، مخصوصا نورای آبی که از گوشی و تلویزیون و اینا به ما میرسه، در واقع برای ساعت داخلی مغز تو مثل دیدن نور خورشیده. این نور به مغز تو این سیگنال رو میده که هنوز روزه و کاری که اتفاق میفته چیه؟ هورمون ملاتونین که مخصوص خوابه رو سرکوب میکنه. اندرو میگه 1-2 ساعت قبل اینکه بری بخوابی دیگه اصلا با خودت این قرار رو بذار که دیگه به موبایل و تلویزیون نگاه نکنی. اگرم این کار رو قراره بکنی
بیا از فیلترهای نور آبی استفاده کن. مثلا همین عینک من بلوکاته، از این عینک‌های بلوکات میتونی استفاده کنی. تو باید سعی کنی نور خونه رو موقع خوابیدن کم کم بکنی تو اون 1-2 ساعت تا برسی به اون تاریکی مطلق. خب تا اینجا همه اون ابزارهایی که لازم داشتیم و از دکتر هیوبرمن یادشون گرفتیم. اما 2 تا ابزار دیگه هم دکتر هیوبرمن بهمون میده که خیلی کمک کنندن. یکی از اون ابزارها ابزار NSDR که ما تو فارسی بهش میگیم استراحت عمیق بدون خواب و تو اپیزود یادگیری سریع هم خیلی زیاد در موردش حرف زدیم. دکتر هیوبرمن میگه اگه یه شب خواب خوبی نداشتی، خوابت با کیفیت نبود، روز بعدش 20 تا 30 دقیقه استفاده از این NSDR، ابزار NSDR میتونه خیلی بهت کمک کنه. همین 20 تا 30 دقیقه میتونه دوباره مغز تو رو بازسازی کنه برای روزی که داری سپریش میکنی. البته اینجا دیگه نمیخوام خیلی وارد شکل عمل کرده NSDR بشم. توی اون اپیزود یادگیری سریع یه مقدار در موردش صحبت کردیم و حتما یه برنامه، یه شماره هم در مورد این ابزارهای کمکی مربوط به خواب صحبت خواهیم کرد. ابزار دوم Cold and Hot Exposure یا بازی با دمای بدنه. این یکی از اون هکای بیولوژیکیه که تو پادکست های مختلف اندرو حرفشو ازش میشنویم، خیلی مورد علاقشه. حالا این چی هست؟ یادت توی بحث خوابیدن شبانه که داشتیم بحث میکردیم گفتم که ما باید قبل خواب دمای بدنمون رو 1-2 درجه بیاریم پایین. حالا برای بیدار شدنم باید دمای بدنمون چند درجه‌ای بره بالا. اندرو میگه که این فرایند رو تو میتونی هکش کنی. چجوری؟ برای بیدار شدن سریع تو وقتی اول صبح از خواب بیدار میشی، بدنت داره تلاش میکنه دمای مرکزی خودشو ببره بالاتر. اینجا تو میتونی این کارو بکنی. یه دوش آب سرد بین 1 تا 3 دقیقه‌ای باعث میشه که این فرایند سریعتر طی بشه، دمای بدنت سریعتر بیاد بالا. شوک سرما میاد تو بدن تو، باعث ترشح آدرنالین و دوپامین میشه که مثل یه سیلی بیولوژیک میمونه به صورت بدنت و داره میگه یالا بیدار شو، به بدن دستور بیداری کامل میده. همین کار هوشیاری صبحگاهی تو رو کامل تضمینش میکنه. برای خوابیدن سریع هم که قبلا گفتیم که یه دوش آب گرم میتونه کلی کمک کنه، اما ابزار پیشرفته ترش اینه که 90 دقیقه قبل اینکه بری بخوابی اون دوش آب گرم رو بگیری یا از سونا استفاده کنی، سونای گرم. این کار آگاهانه دمای بدن تو رو میاره بالا. بعد وقتی از حموم میای بیرون، بدنت میخواد خیلی سریع خودشو خنک کنه. اینه که دچار یه افت شدید دما میشه بدنه. این افت دمای سریع یه سیگنال مستقیم میفرسته به مغزت، یه سیگنال خیلی قوی که به مغزت اعلام میکنه وقت خواب عمیقه. و اما سوال نهایی تو آخر این برنامه اینه که پس ما چرا وقتی 8 ساعت کاملا میخوابیم باز وقتی بیدار میشیم احساس خستگی میکنیم؟ حالا دیگه ما جواب این سوالو خیلی خوب میدونیم، چون خواب فقط یه چیز کمی نیست. 8 ساعت بودنش کافی نیست. اتفاقا خواب بیشتر کیفیه. تو ممکنه 8 ساعت یا حتی بیشتر از اونم تو تخت خودت باشی ها در طول شب، ولی تا زمانی که اون 2 تا فرماندهه با هم جوین نشدن، به هم وصل نشدن، نتونستی اونا رو مدیریت و کنترل کنی، اون ساعت و تایمر داخلی بدنه در کنار اون فشارسنج خستگی، فشارسنج آدنوزین، این 2 تا وقتی با هم هماهنگ نیستن، بدن اصلا هنوز وارد مرحله بازسازی خودش نمیشه، مغز وارد مرحله بازسازی خودش نمیشه. پس یادت باشه که خواب وقت تلف کردن نیست. خواب قدرتمندترین ابزار ما برای بهبود عملکردمون، برای سلامتیمون و همینجور برای خوشبختیمونه. تیک تاک یه تیک سبز کنار هدفات، دنبالش کن.